امروز پات میخوانین port address translation یعنی not overloading not overload چی میکنه شما خوانین port address translation one unregistered IP را به multiple one registered IP را یعنی یک single public address به چندین unregistered IP ها به چندین private address را translateش میکنه resolveش میکنه سیستم. خب اینجا گفته که یک چند معلومات دگام داره multiple internal host can share a single یعنی multiple internal host هستن. internal host ها خب میفهمین ادرس ببینید شما خانه انس لوکال ادرس ده انوار می ادرس هاش چی میکنم و میتونه که یعنی یک سینگل ادرس شیر میکنن یعنی به این معنا که یک unregistered IP ادرس هایشونه یعنی private ادرس هایشونه با یک single public address translate میکنن. و اینجا گفته hosts on a private network do not have to expose their private IP address یعنی هستایی که در private network است private خود نتورک میفهمین یعنی مو private address ها است و یا ضرورت ندارن که چی کنیم این ادرس هایشون اکسپوز کنه یعنی فاش کنه به کجا تو دی public network هم میفهمین یکی internal network است private network است این private network است و بیرون است external است و public network است یعنی اینمی هستایی که دی private network است یا یعنی مجبور نیستن که مو ادرس هاشون اکسپوز کنه به کجا به public network که بخاطر که اینجا گفتن making attacks from the public network که چی میکنه less likely یعنی امو احتمال امو چیزش عملاتش چی هست از امو public network کمتر است less است فهمیدین؟ خب ببینید چطور کنفیگر میکنین کار پت نمیخواد یاد بگیرین که پت چی میکنه یک unregistered address ها را IP هایی که یعنی private address هاست در چندین IP multiple private address ها را با one public address translate میکنن با single public address یا با single registered IP address translateش میکنن. گو public از ISP بگیری از اون کسی که اینترنت گرفتی اینترنت سرویس پرووایدر است از اون میگیری و پتا که کنفیگر میکنی باز پچ میکنه که unregistered همی private یاد بگیرن دیگه من دو دفعه تکرار کنم باز چی میگه گیج نشین یا براتون گنگ نباشن. خب ایش یاد بلدیت دارین دیگه در private interface ادرس ات میکنیم ادرس اساین میکنیم ادرس اساین کنه ادرس ات کنه خو یاد دارین دیگه در private interfaceش و در public interfaceش در اونجا میرم سریال public interface و private interfaceش ادرس ها میتون ببین در private شما خونین یکی inside local هست inside local چیست خب اینسر لوکال خب میتونم ادرس میتونم اینی اینسر لوکال از باش که در یکس نشانتان بدون اینی رو که میبینی ادرس ها اینی آره اینی که ادرس ها و هوست آن اینی پرایوت نتورک است چی؟ ای پرایوت نتورک است این ادرس ای هوست کان پرایوت نتورک است ایره برش میگه ادرس از ایره اینسر لوکال میگه و ادرس اینی را ادرس اینی که اینی مثلا x92 ادرس اینی private interface راوتر private interface of NAT router یعنی NAT router است و ادرس می private interface شه برش outside local میگه outside و ادرس های هوستار چی میگن inside آفرین و ادرس اینی public interface کو ادرس یک public ادرس است که از ISP میگیری و به این public interface میدی این برش inside global میگه inside و اینی که مثلا اینی یک مثلا یک وب سرور است یا FTP سرور است این سرور است ادرس و هوست چیست on a public network ادرس یک هوست در public network کی چی داره یک ریل IP داره یک اینترنت IP داره یک public ادرس داره فهمیدین ایره برش باز چی میگه outside global میگه شما خواهن این تعریفا رو من اون روز براتون گفته بودم قبلا. خب یارا میتونم ادرس دیگه ادرس انتو گفتم بتین ادرس ها این ادرس بدین به این پابلیک انترفیس ادرس بدین به این پرایوت انترفیسش به این هوست ها بدین سیست یاد این کلاک ریت ست میکنه کلاک ریت همی اینی وایر هم سیگنال جنریت میکنه که یک سایش دی سی باشه یک سایش سیگنال جنریت کنه یک سایش سیگنال استاپ کنه ترمینیت کنه این دی سیش که سیگنال چی میکنه دیتا چنل اکویپمنت بود که سیگنال جنریت میکنه تقویم میکنه و ایش کس یک سایش که دی تی بگیریم بازو
دیتا چی میشه؟ دیتا ترمینال اکویپمنت است که چی میکنه؟ سیگنال رو ترمینیت میکنه، استاپ میکنه. که یک سایش دی سی کلاک ریت سایز که دیگه سایش دی تی میشه. خب برای میرم مپتون. خب ایشه که دارین. بعد از آن یک شما راوتینگ هم کانفیگر کنین. راوتینگ رو براتون گفته بودم که خود راوتینگ چیز انواعش که کار کنیم. راوتینگ هم براتون تشریح دادم، ولی اگه راوتینگ ما تشریح بدم درس نت میره یک جای دیگه هم بخاطر این رو باید بلدیت داشته باشین. حالا اینجا دیفالت راوت براتون کانفیگر میکنم. دیفالت راوت چی میکنه؟ آن استاپ نتورک آن یوز میشه. یه رو براتون کار کردیم. یعنی استاپ نتورک اون نتورک است که گفتم only one exit path داره out of network، یعنی بیرون شبکهش یک راه خروجی داره. مثلا این روم از گفتم یک exit path داره out of همین روم. دو شبکات ای چی میشه؟ یوز میشه. the stop network default route یوز میشه. خب و بعد از اون شما یک لیست access لیست چی میکنین؟ دیفاین میکنین. access این access لیست به خاطر چی؟ این یک انت access لیست بتین و access لیست عدد بتین که این عدد به خاطر این عدد یک که شناسایی کنی که standard access control است. شما همین access control است کار کردن. اینجا یک چیز دیفاین کنین، شما یک standard access control لیست و اینتو پرمیت کنین، این عدد ها رو پرمیت کنین. این سه آکتش خود نتورک است. این عدد صفر و این صفر این 255 به این معنا که از این صفر الى 255 نقطه آخرش هر عدد که باشه او را چی میکنه؟ پرمیت میکنه. چی برای چی معنا؟ ببینید permitting those inside local addresses یا inside local addresses، یعنی از این صفر الى 255 inside local addresses یا را اجازه میده که to be translated، که translated شود. اینی ها را من اجازه میدم که translated شود. اینی آدرس ها را صفر الى 255 یعنی outside host را اجازه میدم که چی شود؟ که ترانسلیت شدن. و آی پی نت همون پول شما مو پابلیک ادرس بتین. هم پابلیک ادرس که اختصاص میتین الوکیت میکنین او را شما دیفاین کنین. چی را؟ پابلیک ادرس یا گلوبال ادرس برش میخواد او را شما دیفاین کنین. خب آی پی نت پول بتین و پول نیم برش بتین و بعد از اون پابلیک ادرس دارن بتین و بعد از اون نت ماسک و ادرس ماسک شما میدین که چند بدش هوست است چند بدش نتورک هستن. خب یک کامند آخرش هم که آی پی نت اینساید سورس لیست یک شما اینی بتین این لیست یک که اینی اینساید لوکال ادرس لیست یک اینی عدد بودن، اینی اینساید لوکال ادرس ها بودن، ادرس هایی که در ادرس هوست که یک پرایوت نتورک است. اونواره میگن که ترانسلیت شود به چی؟ تست اوورلود کسته به تست اوورلود به اینی گلوبال ادرس به اینی پابلیک ادرس ترانسلیت شود. میبینی اینساید لوکال ادرس ها inside local addresses به چی ترانسلیت شد؟ به تست پول تست اوورلود به اینی پابلیک ادرس که چی هستن؟ به پابلیک ادرس که اینی 50 داصف داده یک است به این ترانسلیتش میکنن. اینجا پایین نوشته کردیم ما براتون. Says the translation between an inside and local addresses. بین چی؟ بین این local addresses ترانسلیشن میکنه and inside global addresses. بین inside global address ها و بین inside local address ها چی میکنن؟ ترانسلیشن میکنن. این تو خلاصیت بگیرین. یعنی inside اینی لیست یک کدام بود؟ اینی نتورک بود اینی چی میکنن؟ اینی ترانسلیت میشه به اینی پابلیک ادرس ترانسلیت میشه به اینی پول ترانسلیت میشه. و یکی دوم که اینترفیسی که به آوتساید نتورک کانکت است او را آیدنتیفای کنین. اینترفیسی که به اینسایدش کانکت است اینم شما آیدنتیفای کنین. مثلا فارسی ترنیدش با ای اینترفیس پابلیک اینترفیس با کجا کانکت است؟ با بیرون شبکه کانکت است، با آوتساید نتورک کانکت است، با ایش کس با اینساید نتورک کانکت است. خب ایره برام کار کنم براتون ببینین. Wake port out میکنم.
برازم باش برازم یک سرور سیست سرور یا نه دستان اصلی ضروری است و یک مثالش فکر کنید یک وب سرور FTP سرور است به خاطر بخاطر شما بفهمید که اینی outside global است اینیش inside global است outside local است اینی inside local است اینی رو شما باید بفهمید که ما روزی که نتا برتان تشریحات دادم در موجه ما برتان گفته بودم کیا چی هستن این پایین تر باش بنویم خب چند کامند است؟ ایره ما براتون کپی کنم یکی نیش یاد بگیرین یا از اینجا یاد بگیرین چند میتونم های پین لیره؟ کپی ما پیست میکنم اینجا براتون و چند تا دیگه شما یاد بگیرین که اینی هستن اینی رو یاد بگیره مشکل رو پاک کنم براتون سی سیش دادی؟ خب به این راوتر میرم سیس که من ایره IP بتونم enable config private interface IP میتونم 392.168.1.1 IP address C 0.0.1 155.0.0.0 نشدن کلاک رید 64,000 و اکسیجن ایره چی میتونم بنامه راوتر یک خب هوست نیم ندادم هوست نیم راوتر یک اکسیجن خب این شد سیسته نیده ای برین کنترل سی راوتر دو انترفیس فاسیتنرش آی پی ادرس او را 20 دادم یا 30 دادم؟ خیر 20 میتونم 20.0.0.1 0.55 در 0.0.0 نه شدن سی داده ببینی سریالشه آی پی ادرس اکسنا چند سی داد دو 255.0.0 نه شدن اکسید نه دیگه سایت شد کنیم دیگه سایت جی تی میشن خب پیش شد نه اینی رو کنفیگر یکی دیفالت راوتینگ امان که شما باید کنفیگر کنین خب IP route چند 0.0.0 0.0.0
و میشه که همون پابلیک ادرس و اینترفیس رو بتونیم اینی که چند است؟ C.0.0.1 یا میشه همون اگزیت اینترفیس رو زیر بتونیم. اگزیت اینترفیسش چند است؟ اس همون سریال نمبرش رو بتونیم چند است؟ امیر کپی میکنم که در راوتر دیگه امیر فقط کپی و پیست کنی خلاص دیگه. کنترل وی یا پیست انتر. خب یک کمی تر چند دادم آی پی؟ 20 B.0.0.1 داد یک ایره دادم داد دو ایره میتونم و دیگه سی داد صفر داد صفر داد صفر سی داد صفر داد صفر داد یک ایره دادم سی داد صفر داد صفر داد دو ایره و این ایره x92 x68 داد صفر صفر بود یک یک بود نی؟ داد یک داد صفر باش کمی هم بینیم چند است؟ وای فرق میکنه آه یک است فرق میکنه چطور؟ چی؟ استاد واد سی تا ایدگاه مشکل نیست میشه این پرایوت ادرس هست سر ادرس میده داد دوی داد سهی داد چاری رو میتونم و داد پنج رو ایره و فهمی کمپیوتر رو آی پی بتونم چند میتونم؟ x92 x68 داد یک داد دو x92 x68 داد یک داد یک و این سرور رو آی پی میتونم چند؟ 20 داد صفر داد صفر داد دو 20 داد صفر داد صفر داد یک و بالی رو اکسس کپی میشه چند بود؟ یا پنگش که پنگ هم میشه چند بود؟ نه 20 داد صفر داد صفر داد دو خب پنگ میکن ریپلای مسیج خب نه میریم اینی کار میکنیم اینی درس امروز است که چی هست؟ که یک امو این سر لوکل ادرس رو چی کنم میخوایم به وان پابلیک ادرس و یا به سینگل پابلیک ادرس ترانسلیتش کنم شما بین باید یک لیست دیفاین کنیم اکسس لیست نمبر بتونیم عدد یک میتونیم و بعضو پرمیت امو ادرس که میتونیم پرمیت کنیم x92 x68 داد یک داد چند؟ صفر دیگه نداری؟ صفر و والکار ماسکش که چی معکوس ثبت ماسک صفر داد صفر داد صفر و 255 داد 255 بعد از اون انتر بزنید خب چی اشتباه کنیم اینجا صفر زیاد شده این یک صفرش پاک میکنیم بایی شد انتر بزنید ما اینی ادرس ها رو چی کنیم که اینی ادرس ها گفتن که ترانسلیتر شد این ادرسی که مثلا 0 الی 255 است این ادرس ها چی شد؟ تو بی ترانسلیتر شد خب و یکی هم دیگه نه مو پابلیک ادرس که شما میخواین رو الوکیت کنین اختصاص بتین رو بتین چی میتین کاملش آی پی نت پول نیم میتی و بعض اون ادرس ها بتین خب آی پی نت پول نیم چی میتیم هر نام میتین تست میتیم سیست و بعد از اون پابلیک ادرس تا بتین مثلا اینی ما پابلیک ادرس گرفتیم چنه 40.0.1 این یک سینگل پابلیک ادرس وان پابلیک ادرس ما ازش گرفتیم و 40.0.0 چند بتین دات یک است و نت ماسکش که ساب نت ماسکش از بتین چند میشه 255.0.0.0 این انتر بزنین این شد که این سینگل پابلیک ادرس ما الوکیت کنم که اینی پابلیک ادرس است اینی ده اونو پرایوت حال فال کامل نداریم که پرایوت با پابلیک ترانسلیت کنه فقط اونجا گفتم که اینی را اجازه بده که ترانسلیت شن اینی این سر لوکال ادرس ها ترانسلیت شن
و اینی هم که این پابلیک ادرس ما اختصاص دادم، امی وان پابلیک ادرس یا وان رجیسترد آی پی را اختصاص دادم. دیگه کامند که از شما آی پی نت اینساید سورس لیست یک است و بعد از اون پول نیم میتین که اونو اینساید لوکال ادرس ها را بینی سینگل پابلیک ادرس یا وان پابلیک ادرس ترانسلیتش کنن. چی بود؟ IP NAT inside source. خب IP NAT inside source. خب پول نیم چی؟ لیست بود. لیست چند؟ لیست یک بود همونجا دیفاین کنیم، یعنی استاندارد اکسس کنترل لیست بود. و پول نیم چی بود؟ تست اولود. و بعد از اینتر بزنین اینی اینسا لوکال ادرس ها کلیست یک بودنی اون رو ترانسلیت میکنن به این پول تست به اینی وان پابلیک ادرس ترانسلیتش میکنن. خلاص شد اینه واقعا یک اینترفیسی که به آوتساید نتورک کانکت است رو مشخص کنین و اینترفیسی که به اینساید کانکت است رو مشخص کنین. مثلا فاست ایترنتش که به آوتساید کانکت است، آی پی نت به اینساید کانکت است، آی پی نت اینساید سیس سریالش هم برین IP NAT outside this بگذاریم. خلاص اینم بود که من چی کردم؟ حالا خود تو معلوم نمیشه که شما چطور بفهمین. خب گفتم که به خاطر کار میکنین که اینی اگه شما نتا کانفیگر نکنین یه بگیره پکت رای کنه. چی کنه؟ پکت خود میفه انفارمیشن اینی میخوای که پکت رای کنه بو. اگر کام دیوایس در اینترنت ببینه که تو به این آدرس پرایوت به 192.1 یک آدرس میفهمه آدرس پرایوت از 192.168.1 رو اینجا خوانده بودین پرایوت آدرس ها را خوانده بودین که این ایسی آدرس های مشخص در سرتن آدرس ها را به خاطر امی کامپیوتر که آن پرایوت است آن پرایوت نتورک است با را ریزرو کرده ذخیره کردن. اگر در اینترنت ببینه کام دیوایس به این آدرس یعنی به این آدرس اون پاکت است دیگه که ببینه به این آدرس تو پاکت روی میکنی اون پاکت روی نمیکنه به باطل از آنی می آدرسن. اگه نتا کنفیگر کنی اینمی پرایوت به چی ترانسلیت کنه به اون پابلیک آدرس که از آیسپی گرفتی چند گرفته 40.0.0.1 اینو که پاکت روی کنه کل از یه را به اون 40.0.0.1 ترانسلیتش میکنه. سیست قبل از اینکه پاکتش این نتورک چی کنه؟ لیو کنه او را به اون پرایوت به اون پابلیک ترانسلیت میکنه. فهمیده شد؟ اینه مقدر شد. اون اگه میخواین اکسس هم کنین اکسس کنین به براوزر برین. چی بود آی پی سرور؟ 20.0.0.2 اینه اونه Welcome to Cisco Packet Tracer. سیسته؟ اون اکسس میشه. فهمیده شد؟ اگه شما اینجا نت کنفیگر نکنین و این پرایوت آدرس داشته باشه و اکسس نمیشه. فهمیده شد؟ ریکوست از این سند نمیشه. خب اینه مقدر شد.